حکایت سیهکار در خواب. سیهکاری از نردبانی فتاد، شنیدم که هم در نفس جان بداد. پسر چند روزی گرستن گرفت، دیگر با حریفان نشستن گرفت. به خواب اندرش دید و پرسید حال، که چون رسی از حشر و نشر و سوال. بگفت ای پسر قصه بر من مخوان، به دوزخ در افتادم از نردبان. نکو سیرتی بی تکلف برون، به از نیک نامی خراب اندرون. به نزدیک من شبرو راهزن، به از فاسق پارسا پیرهن. یکی بردر خلق رنج آزمای، چه مزدش دهد در قیامت خدای. ز امرو ای پسر چشم اجرت مدار، چو در خانه زید باشی به کار. نگویم تواند رسیدن به دوست، در این ره جز آن کس که رویش در اوست. ره راست رو تا به منزل رسی، تو در ره نیی زین قبل واپسی. چو گاوی که از سار چشمش ببست، دوان تا به شب شب همانجا که هست. کسی گر بتابد ز محراب روی، به کفرش گواهی دهند اهل کوی. تو هم پشت بر قبله ای در نماز، گرد در خدام نیست روی نیاز. درختی که بیخش بود برقرار، بپرور که روزی دهد میوه بار. گرد بیخ اخلاص در بوم نیست، از این بر کسی چون تو محروم نیست. هر آن کفکن تخم بر روی سنگ، جوی وقت دخلش نیاید به چنگ. من آب روی ریا را محل، که این آب در زیر دارد وحل. چو در خفیه بد باشم و خاکسار، چه سود آب ناموس بر روی کار. به روی و ریا خرقه سهل است دوخت، گرش با خداب در توانی فروخت. چه دانند مردم که در جامه کیست، نویسنده داند که در نامه چیست. چه وزن آورد جای انبان باد، که میزان عدل است و دیوان داد. مرایی که چندین ورع می نمود، بدیدند و هیچش در انبان نبود. کنن ابر پاکیزه تر زاوستر، که این در حجاب است و آن در نظر. بزرگان فراغ از نظر داشتند، از آن پرنیان آستر داشتند. ورا واوزه خواهی در اقلیم فاش، برو هله کن گو درون هش واش. به بازی نگفت این سخن با یزید، که از منکر ایمنترم که از مرید. کسانی که سلطان و شاهنشهند، سراسر گدایان این درگهند. طمع در گدا مرد معنی نبست، نشاید گرفتن در افتاد دست. همان به گراب سن گوهری، که همچون صدف سر به خود دربری. چو روی پرستیدن در خداست، اگر جبرئیل لد نبیند رواست. تو را پند سعدی بس است ای پسر، اگر گوش گیری چو پند پدر. گر امروز گفتار مام نشنوی، مبادا که فردا پشیمان شوی. از این به نصیحتگری بابیدت، ندانم پس از من چه پیش آبیدت.